قراردادهای سعدآباد، بروکسل و پاریس عملاً همه چیز متوقف شد. حالا سوای از این قضیه شما چقدر دولت تدبیر امید انتقاد پذیره؟ یعنی اگر مخالفین پس یه حرفی که زدید که میدونید که دروغه، خودتون که میدونید دروغه. ببینید در سعدآباد یا مذاکرات تهران اصلا قراردادی نبود. اینا مال بی‌سواداست. شما که الحمدلله تو این کار واردید. حالا ممکنه تو گوشی به شما بگن، اونی که گوشی به شما میگه بلد نیست قاعدتا. خود شما بلدی، تصحیح کن. ببین تهران دکلریشن، بیانیه تهران، درست، تو بیانیه تهران قطعنامه این بود همه چی متوقف بشه. ما نذاشتیم. ما فقط اون 10 تا سانتریفیوژی که تو نتنز کار میکرد اونم گازدهیش تعلیق کردیم. UCF هم تعطیل شد. عجب، شما کجا بودی اون وقت؟ UCF ما تکمیل کردیم. UCF میدونید کی افتتاح شد آقای عابدینی؟ خوب تاریخ رو بخونید. ما مذاکرات تهران را در مهر 82 انجام دادیم. UCF میدونید کی افتتاح شد؟ اولین مرحلهش فروردین 83. میدونید مرحله بعدی کی افتتاح شد؟ پاییز 83. میدونید کی کامل شد؟ فروردین 84. آبسنگین چی؟ میدونید کی آبسنگین درآمد تولید شد؟ آبسنگین تابستان 83. کیک زرد میدونید کی درآمد؟ زمستان 83. سانتریفیوژ ها میدونید کی شد 3000 تا؟ زمستان 83. ما متوقف کردیم. ما کامل کردیم فناوری رو. فناوری رو ما کامل، ما که میگم نه اینکه من، دانشمندان هسته‌ای عزیزان ما که دستشونه میبوسیم که جانشونه در این راه دادن، که احترام میکنیم به شهدامون، که سر فرود میاریم در برابر اونها، اما فرصت ما ساختیم. ما که میگم یعنی نظام، نه حسن روحانی. ما که میگم یعنی رهبری، یعنی همه دست به دست. این همون بود که رهبری، چون شما گفتید دارم میگم، این همون بود که رهبری بعد از مذاکرات تهران 12 روز بعد در 11/8/82 فرمود در این مذاکرات توطئه آمریکا و اسرائیل شکسته شد. کار درست انجام گرفت، بدون تسلیم بود، بدون پذیرش حرف زور بود. اگر خواستید عین عبارت رهبری هم خواستید براتون میخونم. حالا اینه نمیخوام بگم، میخوام چیز دیگه بگم. میخوام بگم که این همون بد اخلاقی هاست که قبلا گفتم. این صدا و سیمای شما از بس اون بد اخلاقی ها رو گفته، شما هم تو ذهنتون جا افتاده. اونی هم که تو گوشی به شما میگه تو ذهنش جا افتاده. من کتاب شما رو از اول تا آخر 2 مرتبه خوندم. باریکلا. بار سومم پس بخون لطفاً. آقای عابدینی، ما فناوری هسته‌ای را کامل کردیم به این معنا که فرصت لازم را ایجاد کردیم تا UCF اصفهان کامل شود، UF4 تولید شود، UF6 تولید شود. روزی که من پرونده رو ترک می کردم 1700 خورده سانتریفیوژ آماده ما داشتیم. روزی که من پرونده رو تحویل گرفتم 150 تا داشتیم. سپاسگزارم چون وقتمون تموم شد. شما بینندگان عزیز میتونید متن مکتوب و تصویری برنامه امشب رو به آدرس پایگاه اطلاع رسانی باشگاه خبرنگاران به آدرس yjc.ir ملاحظه بفرمایید. عذرخواهی میکنم به خاطر اینکه وقت همه 45 دقیقه هست و ما به خاطر اینکه از قانونگرایی عبور نکنیم آقای عابدینی، من میخوام بگم که همه چیز با تدبیر و امید و با کلید تدبیر حل خواهد شد. بدونید شما هسته‌ای هم حل خواهد شد، تحریم هم برداشته خواهد شد، رونق اقتصادی هم ایجاد خواهد شد. سپاسگزارم جناب دکتر روحانی و تشکر میکنیم از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. در پناه خداوند بزرگ باشید.